سلام، من سامانم و توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه درس 11A از کتاب انگلیش فایل 1 رو یاد بگیریم و بریم جلو. توی این درس میخوایم یه سری ادورب یاد بگیریم، یه سری قید یاد بگیریم برای حالت و طرزها و همینطور میخوایم یاد بگیریم لحن و تون یه نفر رو چجوری بگیم. مثلا بگیم یارو politely گفت، با ادبانه گفت، مؤدب گفت، یا loudly گفت، با صدای بلند مثلا. پس میخوایم یه سری توصیف کننده یاد بگیریم و بینگلی رو میخونیم. گفته how do they drive? They drive fast but very well. میگه که چطور رانندگی میکنن. They drive fast. به تندی رانندگی میکنن، تند رانندگی میکنن. But very well. ولی رانندگیشون خوبه. اسم درسمون چیه؟ Culture shock. شوک فرهنگی. منظور چیه؟ مثلا یه موقع مسافرتی جایی میری، یه کاریو خیلی متفاوت از ما انجام میدن، یه چیزی خیلی فرق میکنه، ما کالچر شاک بهمون دست میده، شوک فرهنگی بهمون دست میده. چند تا مثال توی همین درس واسمون زد. Reading بهمون گفته think of a time when you went to another country or another city or region in your country for the first time. Was there anything that surprised you? میگه که به یه دفعه‌ای که رفتی به یه کشور دیگه یا به یه منطقه یا شهر دیگه از کشور خودتون رفتی، فکر کن آخرین دفعه‌ای که مسافرت رفتی، آیا چیزی بود که تو رو سورپرایز بکنه، چیزی بود که تو رو غافلگیر بکنه مثلا از فرهنگ اونجا؟ برای من وقتی جنوب رفتم خیلی مهربون بودن همه. چیزی که بیشتر منو سورپرایز کرد این بود که همه مهربون و با ادب بودن، برعکس شهر خودمون. و تو توی کامنت ها برام بنویس مثلا اگر من چون مسافرت زیاد نرفتم، اگر مسافرتی رفتی جای یه چیزی خیلی با شما فرق داشت، توی کامنت ها برام بنویس مثلا رفتیم فلان جا لباساشون رو برعکس میپوشیدن، مثلا شورتشون رو شلوارشون میپوشیدن، برام بنویس. خب توی بی بهمون گفته که read some posts on a forum. Which topic don't they mention? کدومی که از این موضوع ها رو بهش اشاره نمیکنن؟ mention اشاره کردن. clothes, exercise, food, health, money, transportation. خب باید ببینیم به کدومی که از اینا اشاره نمی‌کنن. بسیار خوب. توی این فروممون تیترش اینه که Things I didn't know until I got here. چیزایی که نمیدونستم تا وقتی که رسیدم، یعنی نمیدونستم تا وقتی رسیدم به فلان جا. What was a surprise for you when you came to live in the US? میگه وقتی اومدی توی US زندگی بکنی چه چیزی برات غافلگیر کننده بود؟ What was a surprise for you? خب Lena from Ukraine میگه When I eat out with my husband or friends, we usually share because serving sizes are huge. میگه وقتی با شوهرم یا دوستامون میریم بیرون غذا بخوریم، معمولا غذامون رو شیر میکنیم. Because serving sizes are huge. Serving size میگه اندازه غذاها به خاطر اینکه خیلی بزرگه. We usually share. اوکی میگه به خاطر اینکه خیلی غذاهاشون بزرگه معمولا با هم دیگه اشتراکی میخوریم. And we don't want all that food. و اون همه غذا نمیخوایم. But you can take home everything you don't eat and I like that. میگه ولی میتونی هرچی نخوردی و ببری خونه و من اینو دوست دارم، من خوشم میاد از این قضیه. And I like that. بعدی In the winter you often see people on the streets or the subway who are wearing just a t-shirt when it's really cold outside. میگه توی زمستون خیلی وقتا افراد رو توی خیابون یا توی مترو میبینی که فقط یه تیشرت تنشونه در حالی که بیرون خیلی سرده. When it's really cold outside. حالا میایم بعدی رحیم از پاکستان. خب پس این درباره چی بود؟ درباره غذا بود. رحیم از پاکستان میگه When people speak to their boss توی پرانتز and to their teachers they call them by their first name. میگه وقتی مردم با رئیسشون یا با معلمشون صحبت میکنن به اسم کوچیک صداشون میکنن. They call them by their first name. با اسم کوچیک صداشون میکنن. They do the same to old people too. Even when they don't know them well. میگه که این کار رو با افراد مسن هم انجام میدن حتی وقتی که به خوبی نمیشناسنشون. Even when they don't know them well. حتی وقتی خوب نمیشناسنشون. It doesn't seem polite to me. به نظر من مؤدبانه نیست. It doesn't seem polite to me. Polite میشه مؤدبانه. impolite میشه بیادبانه. Natasha from Belarus. The American president's salary is about the same as a doctor's. میگه که حقوق یک رئیس جمهور آمریکایی تقریبا به اندازه دکتره. He isn't the richest person in the country. پولدارترین فرد توی کشور نیست. That surprised me. و این منو غافلگیر کرد. Some hospitals are like smart hotels. میگه بعضی هاسپیتال ها، بعضی بیمارستان ها هستن که مثل smart hotel هستن. But a lot of people can't go there because they don't have medical insurance. ولی عالم از افراد نمیتونن اونجا برن به خاطر اینکه بیمه درمانی ندارن. اصلا بریکینگ بد هم یادتون باشه همچین داستانی بود. Also در ضمن
Doctors don't always explain everything to their patients in my country. میگه که و همینطور توی کشور من دکترها همیشه همه چی رو به بیماراشون توضیح نمیدن. patient به معنی بیماره، به معنی شکیبا، شخص صبور و شکیبا هم میتونه باشه. Here they tell you everything. اینجا همه چی رو بهت میگن. Here they tell you everything. خب Tara from India. تارا از هند میگه I couldn't believe the tipping system. For example, in places like a hair salon. خب ببین توی آمریکا انعام دادن جزو فرهنگشونه دیگه. توی ایران نیست. توی تقریبا هیچ کشوری نیست. I couldn't believe the tipping system. یه سیستم این انعام دادن رو باورم نمیشد. For example, in places like a hair salon. مثلا توی جاهایی مثل آرایشگاه. You cut my hair and I pay you a lot. تو موی موام منو میزنی و منم بهت پول میدم، کلی هم بهت پول میدم. A lot هم پول میدم. Why do I need to give you a tip too? چرا بهت نیازه که انعام هم بدم؟ و این برای منم منطقی نیست. دلیلاشو میدونم چیا میگن ولی خب بازم منطقی نیست. Public transportation can be dangerous in India. Public transportation میشه حمل و نقل عمومی. Can be dangerous in India. میتونه توی هند حمل و نقل عمومی خطرناک باشه. But I was on the subway here in New York going home late that night. میگه که ولی سوار مترو بودم اینجا توی نیویورک و داشتم دیر وقت میرفتم خونه. When a group of people got on. وقتی که یک جمعیت آدم اومدن سوار شدن. They were very loud and we were frightened. خیلی سر صدا میکردن، خیلی بلند بود سر صداشون و ما هم ترسیده بودیم. But at the next stop, ولی توی ایستگاه بعدی, 2 police officers got on. 2 افسر پلیس سوار شدن. The people stopped shouting when they saw the police. I felt really safe. میگه که اون مردم، اون آدما دست از سر صدا برداشتن وقتی که آدما رو دیدن و من احساس امنیت خوبی میکردم، احساس امنیت میکردم. خب Julie from Canada میگه My husband is from Ecuador and when he first arrived he was really surprised by his salary. میگه که شوهر من از اکوادوره و وقتی که رسیدیم خیلی به خاطر مقدار حقوقش غافلگیر شد. Surprised by his salary. Salary به معنی حقوقیه که یه شخص میگیره. As a chef به عنوان یک آشپز he could earn enough money to pay bills, buy food, pay rent, have a good social life and buy luxuries like our Xbox. میگه که به عنوان یک آشپز اونقدی حقوق میگرفت، اونقدی پول در می آورد که قبضا رو بده، غذا بخره، پول خونه رو بده، کرایه خونه رو بده and have a good social life و زندگی اجتماعی خوبی داشته باشه and buy luxuries like our Xbox و چیزای تجملاتی مثل ایکسباکسمون رو بگیره. In Quito، توی کویتو احتمالا شهرشونه he worked 15 hours a day and more on the weekend and earned half the money. میگه توی کویتو روزی 15 ساعت کار میکرد و توی آخر هفته ها هم بیشتر کار میکرد ولی پولی که در می آورد نصف پولی بود که الان در میاره و ماها جالبه که خیلی خوب میتونیم درک کنیم این قضیه رو، کاری نداریم. salary میشه حقوق، insurance میشه بیمه، tip میشه اون قضیه انعامه به معنی نوک یه چیزی هم میتونه باشه، حالا هم اونی که فکر میکنی هم مثلا نوک کوه یخو میگن tip of the iceberg. خب earn money کسب پول، pay bills پرداخت کردن قبضا و pay rent پرداخت کردن اجاره خونه، کرایه خونه. خب حالا اینجا هم بهمون گفته که read the posts again. به کدومی که از این موضوع اشاره نکردن؟ به اکسرسایز اشاره نکردن، یه حرفی از ورزش کردن نه. توی تمرین C بهمون گفته که read the posts again. پست‌ها رو دوباره بخونیم. match sentences 1 through 9 to the people who said them. Lena, Rahim, Natasha, Tara or Julie. برای هر کدوم هم اسم حرف اول اسمشون رو باید بذاریم. خب اولی کی بود که گفت people can earn good salaries without working hard؟ جولی بود که این حرف رو زد. تو حالا work hard هنوز انجام باید بده یارو ولی خب روزی 15 ساعت کار نباید بکنه. Some people don't dress warmly in the winter. کی بود که گفت بعضیا خیلی گرم لباس نمیپوشن؟ لینا بود دیگه. ال میذاریم. شماره 3 The president isn't paid very well. کی بود که گفت خیلی پول در نمیاره پرزیدنت؟ ناتاشا بود که این حرف رو زد که حالا بگذاریم. شماره 4 People don't always speak politely to older people. میگه که مردم همیشه با افراد پیرتر خیلی مؤدبانه صحبت نمیکنن. اینو رحیم گفت. بعدی People have really big serving sizes when they eat out. وقتی بیرون غذا میخورن خیلی سایز غذاها بزرگه. کی اینو گفت؟ لنا این حرفو زد. بعدی Some hospitals are incredibly luxurious. میگه بعضی هاسپیتال ها خیلی مجلل هستن. باز دوباره ناتاشا این حرفو زد.
توی 7 گفته که you can travel safely on public transportation. اینو تارا گفت که از هند بود، گفت تو هند ممکنه خطرناک باشه. Doctors speak very openly to their patients. اینو ناتاشا گفت که دکتر شفافن با بیماراشون. و you pay people well to do their job and then you give them more money. این که به مردم کلی پول میدی که برات کارو انجام بدن، بعد دوباره بازم بهشون پول میدی که تپنگ سیستم انجام باشه، این قضیه انعام دادنه باشه. توی تمرین بعدی گفته look again at sentences 1 through 9 about the US. Are they true in your country? If not, say why. میگه که ببینید این جمله ها که درباره یو اس توی کشور شما واقعیت دارن، اگه ندارن بگید چرا. وارد این بخش نمیشیم و شما خودتون جواب بدین. میایم توی صفحه بعدی، بخش گرامر، بخش Adverbs، بخش قیدها رو میخوایم یاد بگیریم. خیلی چیزای مهمیه ولی توی این کتاب تا الان کلی استفاده کردیم. بهمون گفته که look at the highlighted phrases with adverbs in sentences 1 through 9 in 1C. Choose A or B to complete the rules. اینجا که قوانینش رو میخواد بهمون یاد بده، گفته اون تیکه رو بخونید دوباره و بین این A و B درسته رو انتخاب بکنید. و توی regular adjectives گفته an adverb is A adjectives به اضافه ly یا B adjectives به اضافه LLY. طبیعتاً میشه adjective به اضافه LY مثل چی؟ مثل openly یا مثلا مثل warmly. خب بعد use of adverbs، استفاده adverb ها. Adverbs describe nouns یا verbs و adjectives or other adverbs. میگه adverb ها چی رو توصیف میکنن؟ اسم یا فعل، صفت ها و adverb های دیگر رو توصیف میکنن. خب طبیعتا اینه، مثلا حتی اگه بلد نباشی از مقدار بیشتری که واسه این نوشته میتونی متوجه بشی که این یک کلمه اشتباهه. و شماره 3 position of adverbs. Adverbs go before a verb or verb phrase یا after a verb or verb phrase. After a verb or verb phrase میرن. و adverbs go before another verb or adjective یا after another verb or adjective. Before another verb or adjective. خب نگرانش نباش، میریم صفحه 144 کامل برات توضیح میدم. بسیار خب، توی بخش گرامر 11A Adverbs of manner بهمون میخواد توصیف کنن، قیدهای توصیف کننده میخواد بهمون یاد بده. توی قوانینش گفته she wants to live independently، میخواد مستقل زندگی بکنه. Her children always speak politely، بچه هاش همیشه با ادب صحبت میکنن. We speak English well. I work hard. من به سختی کار میکنم، یعنی من زحمت میکشم. I speak English well. من خوب انگلیسی صحبت میکنم. خب وایسش رو گوش میکنیم. 11.1 1. She wants to live independently. She wants to live independently. اون میخواد که مستقل زندگی بکنه. She wants to live independently. بعدی. Her children always speak politely. بچه‌هاش همیشه با ادب صحبت میکنن. Her children always speak politely. خب She eats very quickly. اینو ندیدم. She eats very quickly. خیلی پرسرعت غذا میخوره. She eats very quickly. خب 2. I work hard. I work hard. Okay. We speak English well. We speak English well. ما انگلیسی به خوبی صحبت میکنیم. ما خوب انگلیسی صحبت میکنیم. بسیار خوب. قوانینمون چی میگه بهمون؟ میگه we use adverbs of manner to say how people do things. میگه که ما از adverb های manner استفاده میکنیم تا بگیم مردم چه جوری کار رو انجام میدن، مثلا حالتشون چیه، چه مدلی انجام میدن. خب Adverbs usually go after the verb or verb phrase. میگه که adverb ها معمولا بعد verb یا verb phrase میان. مثلا میگیم که I speak English well و نمیگیم I speak well English. میگیم I speak English well. میگه we usually form adverbs by adding ly to adjectives. میگه معمولا با اضافه کردن ly به adjective همون میتونیم که قید بسازیم، adverb بسازیم. Some adverbs are irregular. بعضی adverb ها irregular هستن و با ly فقط درست نمیشن. They can be the same as the adjectives. For example, fast, hard, or a different word like well. میگه که ادورب ها بعضیشون بیقاعدن، ممکنه که دقیقاً مثل خود ادجکتیو باشن، مثل فست و هارد، یا یه کلمه دیگه باشن کلا مثل well. خب اینجا یه سری ادجکتیو آورده، بعد ادوربشون کرده، بعد قوانین اسپلینگش رو بهمون گفته. چیا آورده؟ مثلا slow به معنی آهسته، به آهستگی میشه slowly. quick به معنی سریع، به سرعت میشه quickly. با یه حالت بد میشه badly. بعد careful احتیاط،
با احتیاط میشه carefully. با احتیاط. میبینیم که همشون فقط یه الوای گرفتن. این که حالا یه الم داشته خودش باز اب نداره، یه الوای گرفته به هر حال، 2 تا ال شده. حالا بعدی healthy و easy. اینا وای داره آخرشون. سر وای چه اتفاقی می اومد؟ همیشه ابی میرفت و اون چیزی که اون درس یاد میگرفتی می اومد چسبیده میشد بهش. اینجا هم همینطوره. وای برداشته میشه و ILY گذاشته میشه. healthy میشه healthily. healthy میشه سالم سلامت و با سلامتی میشه healthily. easy میشه آسون، به سادگی و آسونی میشه easily. possible میشه ممکن. حالا impossible گفته ال ایش میره ال وای میاد. خب یعنی possible در واقع ایش میره و وای میاد. possible possibly. okay؟ و این یکی هم که irregular good well fast fast hard hard. یا یک کلمه کلا متفاوتی میشه که اصلا ربطی به الوای و وای و این حرفا نداره، یا همون کلمه خود adjective است. Remember the difference between adjectives and adverbs. میگه که تفاوت بین adjective ها و adverb ها، تفاوت بین صفت ها و قیدها باید تو ذهنت باشه. I'm a careful driver. Careful is an adjective. It describes the noun which is the driver. میگه که توی جمله I am a careful driver careful یک adjective به حساب میاد چون که داره driver رو توصیف میکنه. اما I drive carefully میشه adverb carefullyش، به خاطر اینکه داره verb drive رو describe میکنه، توصیف میکنه. پس adjective خود noun رو توصیف میکنه، adverb میاد verb رو توصیف میکنه، verb drive رانندگی کردن رو توصیف میکنه. خب اگه فکر کردی تموم شده، تموم نشد. very really etc. میگه it isn't very expensive. خیلی گرون نیست. she drives incredibly fast. فوق العاده سریع رانندگی میکنه. they speak really slowly. خیلی یواش، خیلی آهسته صحبت میکنن. they speak really slowly. میایم با هم دیگه وایسش رو گوش میکنیم. 11.2 11.2 It isn't very expensive. خیلی گرون نیست. It isn't very expensive. She drives incredibly fast. She drives incredibly fast. خیلی They تند رانندگی میکنه. Speak really slowly. خیلی آهسته صحبت میکنن. They speak really slowly. میگه که ما از adverb های very و really و etc. استفاده میکنیم to modify adjectives or other adverbs. میگه که ما از really و very استفاده میکنیم تا صفت ها یا adverb های دیگر رو تنظیم کنیم اونقدری که منظورمون هست. They always go before the adjective or verb. میگه که این مودیفایر ها همیشه قبل adjective یا verbمون میاد. میبینیم fast, slowly, expensive همش قبلشونه. خب words ending in ly، کلمه هایی که با ly تموم میشن. Be careful، مواظب باش، چاقو دستشونه. Some words that end in ly aren't adverbs. For example, friendly که adjective. میگه بعضی کلمه هایی که ly داره تهشون ولی adverb نیستن، مثل friendly که adjective. He's a friendly person. داره noun رو توصیف میکنه نه وربو. بسیار خب، میایم صفحه بعدی. این بخش صفحه تمرینای این گرامره. گفته که adjective or adverb circle the correct form. میگه که adjective باید باشه یا adverb باشه، حالت درست رو خط بکشید. People drive very dangerous یا dangerously که dangerously رو خودش خط کشیده. People drive very dangerously. شماره 1 He wrote down her email careful یا carefully. carefully نوشتش دیگه. He wrote down her email carefully. بعدی My neighbor's children aren't very polite یا politely. aren't very polite. خب بعدی My niece plays the piano beautiful یا beautifully. beautifully این play کردنه رو داریم توصیف میکنیم دیگه. بعدی fast food is very unhealthy یا unhealthily. unhealthy دیگه. Old people often walk very slow یا slowly. Old people میشه آدمای مسن. often walk very slow. خیلی old people often walk slowly. خیلی وقتا یواش راه میرن. often walk slowly. خب I bought a real یا really cheap bag at the sale. really cheap. البته این real هم توی مکالمه اینو میگم برای فقط کلمه real. بعدی my friend sings very good یا well. very well. My friend sings very well. خیلی خوب میخونه. بعدی My sister speaks Spanish perfect یا perfectly. perfectly میگه خواهر من اسپانیش خیلی خوب صحبت میکنه. perfectly صحبت میکنه. We were casual یا casually clothes to work. We wear casual clothes. The view from the top is incredible یا incredibly beautiful.
incredibly beautiful هستش. خب میایم این طرف به همون گفته که complete the sentences with the adverbs from these adjectives. گفته که ادورب هایی که از این صفتا در میان استخراج میشن و توی این جا خالی ها بنویسیم. چیا داریم؟ bad, careful, easy, fast, good, hard, healthy, perfect و quiet. مثلا the trains in Sweden run perfectly even when it snows. میگه قطارهای توی سوئد همیشه به صورت عالی کار میکنن حتی وقتی با برف میاد. و even when it snows. خب can you talk جای خالی please? I'm trying to sleep. Can you talk quietly دیگه از quiet کشیدیمش بیرون. Can you talk quietly میشه آروم صحبت کنی من میخوام بخوابم. Don't drive جای خالی when it's raining. Don't drive fast. تند رانندگی نکنید وقتی بارون میاد. I don't like being in the ocean because I can't swim very well. میگه من از بودن توی اقیانوس خوشم نمیاد چون نمیتونم خیلی خوب شنا بکنم. Because I can't swim very well. She sat down جای خالی because the chair only had 3 legs. She sat down carefully. با احتیاط نشست به خاطر اینکه صندلی فقط 3 تا پایه داشت. بعدی we're working جای خالی because we need to finish the job. We're working hard. داریم سخت کار میکنیم به خاطر اینکه باید کار رو تموم بکنیم. کار رو باید تحویل بدیم. Professional soccer players usually eat very healthily. میگه که بازیکنان حرفه‌ای فوتبال معمولا خیلی غذای سالم میخورن. رژیم غذاییشون خیلی سالمه. We played جای خالی in the semi-finals یا semi-finals and we lost 5-1. میگه we played badly in the semi یا semi-finals and we lost 5-1. میگه توی نیمه نهایی بد بازی کردیم 5-1 باختیم. اب نداره بازی اخلاق باید برنده بشی. She was the best student in the class and she passed the exam easily. میگه که بهترین استودنت توی کلاس بود و به راحتی تونست که امتحان رو بده. راحت تونست امتحان بده. راحت تونست قبول بشه در واقع. برمیگردیم صفحه 87. خب توی 11.3 بهمون گفته که listen and say what's happening. Use an adverb. گوش کنید و بگید چه اتفاقی داره میفته و از یه adverb استفاده بکنید. مثلا اولیش they're speaking quietly. 11.3. الان صدای 2 نفر میشنویم که دارن آروم صحبت میکنن. Oh, that was creepy. They're speaking quietly. حالا میایم بقیه‌اش رو کتاب معلم نگاه میکنیم. این بالا جوابشه و این پایین توصیف صداییه که ما میشنویم. گوش کن. 2. خب چیزی که ما میشنویم car screeching around corners یا tire screeching around corners plus male voice و جواب میشه he's driving fast. اون آقا داره تند رانندگی میکنه. من سامان تایید نمیکنه این کارو. Sorry. I'm very sorry. Yes, it's quite all right. Oh, sorry. خب اتفاقی که داره میفته ممکنه که این وایسشو نتونم بذارم تو یوتیوب. داشتن میرقصیدن و بعد داشتن میرقصیدن. هی پا میذاشتن رو پای همدیگه هی میگفتن ساری ببخشید. خب 4. اوکی توی این قسمت هم داشتن که two people eating together slurping spaghetti. که 2 نفر دارن با هم غذا میخورن و اسپاگتی هورت میکشن. They're eating noisily. دارن با سر صدا غذا میخورن و رو هم سابیده شد توی این وایس. بعدی 5. بله lovely female opera voice. She's singing beautifully یا well. داره به خوبی میخونه و صدای زیبای اپرا وایسه. بله 6. خیلی ممنون. She's playing the piano loudly.
یا هیز در واقع اون شخص داره که با بلندی داره پیانو میزنه. اینم از تمرین 11.3 که حل کردیم. ببخشید یه مقدار تصویر خودم تیک تیکی شد، الان حلش کردم. میریم توی بخش listening and pronunciation. listening و pronunciation رو حل میکنیم. 11.4 Listen to Jack talking about what surprised him when he arrived in Costa Rica. In general, is he positive, negative, or neutral about living there? میگه که به طور کلی مثبت نظرش یا منفی یا نظری نداره درباره اونجا زندگی کردن. حالا این جک اصلا کیه؟ جک هورتون lives in San Jose in Costa Rica where he teaches computer science at a high school. میگه جک هورتون توی سن هوزه تو کوستاریکا زندگی میکنه، جایی که توی یه های سکول کامپیوتر ساینس یاد میده، علوم کامپیوتری یاد میده. نمیدونم دقیقاً چی میشه. 11.4 میام گوش میکنیم. 11.4 بله. The متن شای first کتاب thing that I معلم. really noticed when I arrived here was how incredibly friendly the people are. میگه که the first thing that I really noticed when I arrived here was how incredibly friendly the people are. میگه که اولین چیزی که دقت کردم وقتی رسیدم اینجا اینه که مردم چقدر مهربونن. How incredibly friendly the people are. The The Ticos, that's what they're called, are much friendlier than people from my home country. The Ticos, that's what they're called. این صداشون میکنن. Are much friendlier than people from my home country. خیلی دوستانه ترن از مردمی که توی کشور خودم هستند. خب They always say buenos dias to you, even if they don't know you. They always say buenos dias to you even if they don't know you. حتی اگه نشناسنت مثلا بهت میگن سلام صبح بخیر فلان. خب And if something's good, like a beautiful day or a good meal, they say pura vida, which I love. میگه که و اگر یه چیزی خوب باشه، مثلا مثل یه روز خوب یا یه غذای خوب، they say pura vida which I love که من خیلی خوشم میاد از این پورا ویدایی که میگن. حالا معنیش چیه؟ It literally means pure life, but I think it really means things are great or something like that. It literally means pure life. میگه معنی لغتیش میشه زندگی خالص. But I think it really means ولی فکر میکنم معنی واقعیش این باشه که things are great. اوضاع خوبه or something like that. یه همچین چیزی. One thing that can be difficult though, یه چیزی که میتونه ولی سخت باشه, their sense of time is completely different from ours. میگه که احساس زمان شناسیشون با ما کاملا فرق میکنه. One thing that can be difficult though, their sense of time is completely different from ours. sense میشه احساس. معنی عقل و منطق هم جاهای دیگه میتونه داشته باشه. مثلا میگیم make sense نمیکنه، این همون منظورش اونه. They call it Tico time. و بهش میگن تیکو تایم، به زمان خودشون کار میکنه. They have an appointment at, let's say, 7 in the evening. They probably leave home at 7 o'clock, so they're always late. میگه if they have an appointment at, let's say, 7 in the evening. میگه که اگر یک قرار ملاقاتی داشته باشن، مثلا بگیم هفته بعد از ظهر، they probably leave home at 7 o'clock. احتمالاً تازه از خونه ساعت 7 میان بیرون. خب so they're always late. برای همین همیشه دیر میکنن. Luckily, خوشبختانه, Luckily, my school works on what they call British time, so classes start punctually. Luckily, my school works on what they call British time, so classes start punctually. میگه که خوشبختانه مدرسه ما مدل زمانش رو بهش میگن British time، با زمان بریتانیایی کار میکنه. So classes start punctually. Punctually به معنی زمان شناسانه است. میگه که به موقع برگزار میشن. خب punctuation ولی مثلا میشه نقطه نگاری توی متن، مثلا نقطه ها رو جای درست بنویسیم. خب Another thing that surprised me was the weather. میگه یه چیز دیگه ای که منو غافلگیر کرد was the weather. Another thing that surprised me was the weather. خب I thought Costa Rica was hot and sunny all the time. I thought من فکر کردم Costa Rica was hot and sunny all the time. من فکر میکردم کاستاریکا همیشه هوا گرم و آفتابیه. That's true in the dry season, and the temperature is about 77 degrees all year round. But in the rainy season, especially in September and October, it rains really heavily for maybe 2 hours a day. Really amazing rain. Nothing like at home. خب
میگه که یه چیز دیگه که منو غافلگیر کرد اون قضیه آب و هوا بود و میگه که این قضیه این که مثلا همیشه آفتابی و گرمه is true in the dry season توی فصل خشکی درسته and the temperatures about 77 degrees all year round. میگه و درجه هوا حدود 77 درجه است توی کل سال و با یه سرچ ساده میتونیم متوجه بشین که منظورش از 77 درجه فارنهایت چیه که میشه 25 درجه سلسیوس. خب but in the rainy season ولی توی فصل بارش especially in September and October به خصوص توی سپتامبر و اکتبر it rains really heavily for maybe 2 hours a day. میگه که هر روز تقریبا مثلا 2 ساعت هر روز حسابی بارون میاد. Really amazing rain. Nothing like at home. میگه که بارون خیلی خفنی هم میاد. اصلا شبیه بارونی که تو خونه میاد تو کشور خونمون میاد نیست. خب Everyone told me that the scenery was beautiful in Costa Rica, but it was even more beautiful than I expected. میگه Everyone told me that the scenery was beautiful in Costa Rica. همه بهم میگفتن که مناظر توی کوستاریکا خیلی قشنگه. But it was even more beautiful than I expected. ولی از چیزی که انتظار داشتم هم حتی قشنگتر بود. Incredible animals, birds, trees and volcanoes. حیوانات فوق‌العاده، پرنده ها و درخت ها و حتی آتشفشان ها. Some of them are active and smoke quietly. بعضیاشون اکتیو هستن و دود ازشون بلند میشه بی سر صدا. And then suddenly و یهو ناگهانی there's a big bang and they start erupting و شروع به فوران میکنن. Incredible animals, birds, trees and volcanoes. Volcano گفتیم Some of them دیگه. are active آتشفشان. and smoke quietly. منظور volcanoes دیگه. Some of them are active. And then suddenly there's a big bang and they start erupting. I was very frightened the first time it happened. یه وقتی اولین بار اتفاق افتاد خیلی ترسیدم. What else? دیگه چی؟ I thought that life here was going to be very cheap, but in fact, food is very expensive, especially imported food. میگه من فکر میکردم که زندگی اینجا خیلی ارزون خواهد بود. I thought that life here was going to be very cheap, but in fact, food is very expensive, especially imported food. میگه که من فکر میکردم زندگی اینجا خیلی ارزون باشه ولی در واقع غذا خیلی گرونه. به خصوص غذای وارداتی imported food. The only thing that's cheap is fruit, vegetables, and coffee. Wonderful, wonderful coffee. میگه تنها چیزی که ارزونه میوه، vegetables، سبزیجات و کافیه و قهوه است. Wonderful, wonderful coffee. قهوه عالی. خب And the fruit and vegetables are very different from what we have at home. میگه و میوه و سبزیجات خیلی فرق میکنن با چیزی که ما خونه داریم. یعنی توی کشور مادریش داره. One day, I went to a market and I didn't recognize any of the fruit. یه بار رفتم یه مارکت، یه بازاری و هیچ کدوم از میوه ها رو نتونستم بشناسم. I like San Jose. I don't feel that it's dangerous, but it probably is. میگه I like San Jose. I don't feel that it's dangerous. حس نمی‌کنم خطرناک باشه. But it probably is. ولی احتمالاً خطرناک باشه. A colleague of mine was in a taxi the other day and the taxi driver robbed him of his money. A colleague of mine, یکی از همکارای من, was in a taxi the other day. یه روز سوار تاکسی بود and the taxi driver robbed him of his money. و راننده تاکسی پولو ازش گرفت. robbed him of his money. پولشو گرفت، یعنی جیبشو زد. And the roads are terrible, especially in the rain. But in general, I love it here. میگه and the roads are terrible و خیابونا افتضاحن. کاملا میدونم چی میگی. Especially in the rain. به خصوص توی بارون. But in general, I love it here. ولی به صورت کلی من عاشق اینجا هم. خیلی خب توی بخش 11.5 بهمون گفته که you're going to hear 3 and 4 word phrases that Jack says. Linking the words. Listen and write the phrases. میگه که چند تا فریز میشنویم که جک اینا رو به همدیگه لینک کرده. وقتی میگتشون انگار یک کلمه میگتشون. گوش میدیم. 11.5 از کتاب معلمم این جوابشو میبینیم. 11.5 1. How incredibly friendly. How incredibly friendly. چقدر دوستانه. How incredibly friendly. خب 2. Things are great. Things are great. اوضاع خوبه. اوضاع احوال عالیه. Things are great. خب 3. Their sense of time. Their sense of time. احساس زمانشون. 4. Sense of time. خب 7 in the evening. 7 in the evening. ببینیم چه جوری به هم چسبونده تهاشونو. Hot and sunny. Hot and sunny. گرم و آفتابی. 6.
all year round. all year round طی کل سال و 7. 2 hours a day 2 hours a day. روزی 2 ساعت. بسیار خوب. این جمله ها هم توی اون وایسی که گوش دادیم درباره سفر جک بودن. الان باید این جمله ها رو کامل بکنیم. The people, the ticos, they are much friendlier than people in his home country. یکی خیلی از مردم توی کشور خودش مردم مهربون ترن. پوراویدا really means things are great. پوراویدا معنیش این میشه که اوضاع خیلی خوبه، اوضاع احوال خیلی خوبه. They are often late for appointments because they use Tico time. و گفتیم که چند درجه است؟ 77 درجه. The temperature is about 77 degrees all year round. در طول کل سال درجه حدود 77 درجه است، درجه هوا. خب In September and October it جای خالی really جای خالی for 2 hours a day. اولیش میشه rains. It rains و really heavily for 2 hours a day. بعدی The scenery is even جای خالی than he expected, even more beautiful. The scenery is even more beautiful than he expected. He was جای خالی the first time a volcano erupted. He was very frightened. دفعه اولی که یه آتش فشان فوران کرد خیلی ترسیده بود. چیزایی که میتونی ارزون بخرید چیا بود؟ fruit, vegetables و کافی. توی این سه تا جا خالی بذارش خودت. و he really likes the coffee. خیلی از کافی خوشش میومد چون گفت wonderful فلان. و درباره سن هوزه he thinks it's probably dangerous. فکر میکنه سن هوزه احتمالاً خطرناک باشه و the roads are terrible. خیابونا افتضاحن. Would you like to go to Costa Rica for a vacation? Would you like to live there? میگه دلت میخواد مسافرت بری کاستاریکا و میگه که دلت میخواد اونجا اصلا زندگی بکنی. تعارف نکن خلاصه. بعدی هم اینو خودت انجام بده. این سوالا رو خودت برای خودت جواب بده. یه دونه‌ش رو تو کامنت ها بنویس تا ببینم درست یاد گرفتی یا نه. گفته answer the questions in small groups. If the answer is yes, give more details. اگه جواب yes خالی ننویس، یکم یه فری بده. If no, say how they do these things. If no, say how they do these things. اگه نه بگو که خب چجوری هست. How about you? و خودت چطور؟ خب سوالا رو اینطوری از خودت بپرس که Do you think people in your country drive dangerously? Speak foreign languages fluently? Treat tourists well? و مثلا drive dangerously رو میگیم که Yes, I think they do drive dangerously. Seeing as there are many fatalities every year. میگیم که وقتی میبینیم که هر سال انقدر آدم از بین میره میفهمیم که رانندگی آدم‌ها خوب نیست تو ایران. البته همه فکر میکنن بهترین راننده ان، حتی من که خودم این حرفو میزنم فکر میکنم بهترین راننده ام با اینکه رانندگی نمیکنم و ماشین ندارم. و به همین ترتیب امیدوارم حالت خوب باشه و اگه امروز کسی بهت نگفته بهت افتخار میکنم که تو اینترنت اومدی دنبال چیزایی که باید یاد بگیری و پیداشون میکنی و یادشون میگیری. شهریه این کلاسایی هم که نگاه میکنی، شهریه این ویدیوها، یه لایک و یه کامنت زیر هر ویدیویی که میبینی. و تصویرم مثل اینکه خیلی به هم ریخته، زودتر ویدیو رو قطع میکنم. توی کامنت ها بدجوره، لطفاً درست کن یوزرنیم تو، خیلی توش بدجوره. تصویرم به هم ریخته، ازتون معذرت میخوام. اگه امروز تولدت مبارک و فعلا.